گنگ خیلی شما کار کنم آرش مانم یه ویدیو دیگه همونطور که میدون امیر تتلو قرار اعدام شه. حکم شما رو قطعی نیست. خواهیم بریم صحبت های سخنگوی قوه قضاییه رو گوش کنیم ببینیم که چی میگه. خیلی وقتتون نمیگم بریم ویدیو ببینید، کانال ساب کنید، یه کامنت هم بذار، ویدیو هم لایک کن و تا ببینیم دیگه ویدیو. لیتس گو. این سخنگوی قوه قضاییه است واسه فکر کنم یکی دو روز بشه که جدیدترین اخبار با هم گوش کنیم. که قبلا هم بنده در جلسات گذشته اطلاع رسانی کردم، نام برده با 2 تا اتهام روبرو بود که یکیش ارتکاب تشویق به فساد و فحشا که در شعبه 26 دادگاه انقلاب به تحمل 10 سال حبس محکوم شد که این حکم در حال اجراست و بابت همینم این فرد در زندان. خب یعنی که کلا اگه اعدام بشه یا نشه 10 سال باید بکشه. اتهام دیگهش که توهین به مقدسات بود در شعبه 9 دادگاه کیفری که تهران به 5 سال حبس محکوم شد که پس از فرجام خواهی دیوان عالی کشور رأی صادره رو نقض کرد و برای رسیدگی به شعبه هم‌ارز که شعبه 6 دادگاه کیفری 1 بود ارسال کرد. این شعبه حکم اعدام نامبرده رو صادر کرد که این حکم مورد فرجام خواهی قرار گرفت و در روزهای اخیر در دیوان عالی کشور رأی دادگاه عیناً تایید شد و برای اجرا به دادگاه اعلام شده. مگه اینا نگفتن که رأی اصلا لغو شده؟ آدم قطعی شده یعنی اعدام میشه. این در قسمت اول کار. اما خب این رأی قطعی شده، الان آماده اجراست. معمولا در پرونده هایی که حکمشون قطعی میشه 2 درخواست صورت میگیره که وکیل نامبردم این 2 درخواست رو انجام داده. یکی در راستای ماده 114 قانون مجازات اسلامی است. این ماده چی میگه؟ این ماده مقرر داشته در جرائم موجب حد به استثناء قذف و محاربه هرگاه متهم قبل از اثبات جرم توبه کند و ندامت و اصلاح او برای قاضی محرز شود حد از او ساقط می گردد. همچنین اگر جرائم فوق غیر از قذف با اقرار ثابت شده باشد در صورت توبه مرتکب حتی پس از اثبات جرم دادگاه می تواند عفو مجرم را توسط رئیس قوه قضاییه از مقام رهبری درخواست نماید. خب یعنی که اگه قبل از اینکه این حکم بیاد امیر تتلو توبه کرده باشه و توبه کرده باشه این لغو میشه. حالا باید ببینن که از قبل کرده یا نه. که این درخواست اولی بوده که وکیلشون ثبت کرده. یکی دیگه از درخواست‌ها در راستای اعمال ماده 477 آیین دادرسی کیفریه که این ماده چی میگه؟ این ماده میگه که مقرر میداره در صورتی که رئیس قوه قضاییه رأی قطعی صادره از هر یک از مراجع قضایی را خلاف شرع بیان تشخیص دهد با تجویز اعاده دادرسی پرونده را به دیوان عالی کشور ارسال تا در شعبی خاص که توسط رئیس قوه قضاییه برای این امر تخصیص می‌یابد رسیدگی و رأی قطعی صادر نماید. این درخواست‌ها در حال حاضر واصل و ثبت شده و در حال بررسیه که نتیجه آن که آیا تایید یا رد هست متعاقباً اعلام خواهد شد. آقا تموم شد و اگه این 2 درخواست که دادن عملی شه و یعنی بتونه یک کار که تدویل اعدام نشه خیلی خوب میشه. امیدوارم که اعدام نشه و شما هم دعا کنید حتما که اعدام نشه. خیلی ممنون که ویدیو دیدین. واسه امیر تتلو حداقل یه کامنت بذار، یه قلب سیاه، یه چیزی بذار. ممنون که ویدیو دیدی. تا ویدیو بعد بدرود.